خب با هم دیگه میخوایم بریم تو بازار هم بگردیم بله بگیم شلوغه ما نمیتونیم با سرعت بریم طبیعیه نه؟ عمومشه به عشقت فلفل اینم عشق من بعد بدم باب عشان متمت نبغى اروح اود كامل لسه قشنگ نیست انا مش برون مش مواد یعنی میوه های اینجا میوه که پیدا نمیشه اینجا پیدا میشه اما کدوم میخوام اینجا کامل سیبول میگیرم اینا رو نه من می اومدم میوای ایران پسته عالی بدم اخته عالی بدم واقعا میوه ایران عالیه خودم شربت میکنه میدونن شربت خیرات میکنه شربت مثل خانم شربت دادن خیرات ما خیرات کنیم این کوچه دیگه این کوچه بسته
خانم با زبان خوش بیان بخریم. نذارین اون روی من بالا بیاد. ترشی جنس من یه چه پسته دامغان پسته فندام پسته دامغان پسته خیلی خوبن ها. آره اونها که چایی ها میگیرن آبجوشون. خفنه. ظروف مسی. ظروف مسی. جدا کم بخواید شال شناس
یه رسیدی